امشب در 24 آلمان ضمانتنامه‌های اعتباری برای تجارت با ایران را تعلیق کرد. 43 نماینده پارلمان آلمان هم خواستار تروریستی اعلام شدن سپاه پاسداران شدند. گفتگو با یکی از این نمایندگان تا دقایق دیگه. آخر هفته‌های اعتراضی در سیستان و بلوچستان، هزاران معترض با شعارهای تند علیه جمهوری اسلامی دوباره به خیابون‌ها آمدند. بنیامین نتانیاهو میگه مهمترین دلیل بازگشتش به صحنه سیاست مقابله با اتمی شدن ایرانه. نخست وزیر منتخب اسرائیل خواهان اقدام نظامی قدرتمند علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی شد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. دولت آلمان ضمانت‌های تجاری رو با ایران به صورت رسمی به تعلیق درآورده. وزارت اقتصاد آلمان با بیان اینکه بسیاری از فعالیت‌های تجاری از جمله گفتگوهای مرتبط با حوزه انرژی مشمول این تعلیق میشه، دلیل اتخاذ این تصمیم رو اوضاع بسیار وخیم ایران عنوان کرده. در سایه این تصمیم تضمین اعتبار صادرات و سرمایه‌گذاری شرکت‌های آلمانی در ایران به حالت تعلیق در میاد. این تصمیم که گفته شده در واکنش به سرکوب معترضان در ایرانه، تضمین صادرات و سرمایه‌گذاری شرکت‌های آلمانی رو در ایران معلق میکنه و به مراودات تجاری تهران و برلین آسیب میرسونه. مراودات تجاری آلمان و ایران پارسال حدود 2 میلیارد دلار بوده. همزمان 43 نماینده عضو حزب سوسیال دموکرات در پارلمان آلمان خواهان قرار گرفتن نام سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در فهرست گروه‌های تروریستی شدند. تعدادی از این نمایندگان گفتند رژیمی که فقط با ترور مردمش از بقاش دفاع میکنه مشروعیتش رو از دست داده. در همین حال در روزهای گذشته حدود 20 نماینده پارلمان آلمان کفالت سیاسی معترضان زندانی رو در ایران بر عهده گرفتند. پیشتر از آنیکا کلوزه عضو پارلمان آلمان پرسیدم اگر سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی قرار بگیره، به جز از دست دادن بیشتر وجه چه عواقب قانونی میتونه براش به همراه داشته باشه؟ من 100% مطمئن نیستم از این مسئله، چون در این زمینه تخصصی ندارم. تا اونجایی که من میدونم به عنوان یک گروه تروریستی نمیتونید تجارت کنید و معاملات اقتصادی انجام بدید و اشخاص مرتبط با این سازمان نمیتونن حسابهای بانکی در اروپا داشته باشن و به صورت عادی تجارت کنن. از نظر اقتصادی محدود میشن و البته نمیتونن ویزا بگیرن و بیان اینجا، چون به عنوان عضو گروه تروریستی تحت تعقیب قانونی قرار میگیرن. بنابراین حتما عواقبی داره. اما قرار دادن یک سازمان در این لیست در سطح اروپا آسان نیست، چون لازمه حداقل یک پرونده قضایی در یک از کشورهای اروپایی وجود داشته باشه که بگه این یک سازمان تروریستیه. این فقط نمیتونه یک بیانیه سیاسی باشه، بلکه باید دادگاه اون رو تایید کنه. اما این کار داره انجام میشه و الان داره اتفاق میفته. من خوشبینم که در هفته‌های آینده ما این رو ببینیم. البته من این رو با قاطعیت نمیتونم بگم. بنابراین باید هر کاری که میتونیم در سطح کشور انجام بدیم تا در سطح اروپا این تصمیم گرفته بشه. از آنیکا کلوزه که خودش کفالت سیاسی نیلوفر حامدی رو به عهده گرفته، درباره این حرکت نمایندگان در اروپا و تأثیرش بر دیگر سیاستمداران غربی هم پرسیدم. به نظرم اینکه بفهمیم مؤثر بوده یا تغییری ایجاد میکنه یا نه کار سختیه، چون ما اطلاعات زیادی از ایران به ویژه از سایت‌های معتبر دریافت نمی‌کنیم. خیلی از ما با مقامات ایرانی مثل سفیر ایران در کشورمون تماس گرفتیم و درخواست کردیم اتهامات زندانیانی که کفالتشون رو قبول کردیم رفع بشه و اونها رو آزاد کنن. دیدیم بعضی از این افراد که به اعدام محکوم شده بودن و اعلام شده بود چه زمانی قرار اعدام بشن حکمشون اجرا نشده. بعضی از اونها هم بعد از قبول کفالت تا اونجا که ما میدونیم شرایط بهتری پیدا کردن. مثلا کسی که من کفالتش رو قبول کرده بودم از سلول انفرادی در اومده که به نظرم خبر خوبیه. اما ما نمیدونیم مقامات ایرانی چه دارن میکنن و چه در ذهنشون میگذره. برای همین تنها میتونیم امیدوار باشیم که این فشار بین‌المللی و اطلاع رسانی روی رژیم فشار بیاره تا رفتارش رو با این افراد بهتر کنه و اونها آزاد بشن. از این نماینده پارلمان آلمان همینطور درباره فشار اعضای پارلمان‌های اروپایی به دولت‌ها برای پیدا کردن راهکارهای سیاسی پرسیدند.
دولت آلمان و اتحادیه اروپا کارهای زیادی دارند می‌کنند. خوشحالم که در ماه نوامبر لایحه‌های مهمی در پارلمان تصویب شد تا تحریم‌های جدید گذاشته بشه و دولت ما هم اونها را به اجرا گذاشته. از طرف دیگه هنوز می‌بینیم که میشه کارهای بیشتری انجام داد. برای مثال میتونیم تعداد افرادی که شخصاً تحریم می‌شوند رو بیشتر و به فهرست اضافه کنیم. به نظرم این قدم بزرگی میتونه باشه. قدم بعدی بزرگ در اروپا میتونه قرار دادن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی اتحادیه اروپا باشه که به نظرم خیلی مهمه تا فشار بیشتری روی اقتصاد ایران بیاد. چون سپاه پاسداران بیشتر اقتصاد ایران رو تحت کنترل داره. به نظرم این قدم مهمی میتونه باشه. ولی برای این کار باید در اتحادیه اروپا متحد باشیم که برای این هم داریم تلاشمون رو میکنیم. به نظرم کاری که ما به عنوان اعضای پارلمان انجام میدیم در کنار کاری که دولت داره انجام میده هم مهمه. دولت با ابزار دیپلماتیکی که در اختیار داره پیش میره و ما اعضای پارلمان هم میتونیم درباره سرگذشت این افراد آگاهی رسانی کنیم. توجه اروپا رو جلب کنیم و مثلا حس همدردی در مورد اونچه در ایران داره اتفاق میفته رو در اونها بیشتر کنیم. نشون بدیم این یک انقلاب فمینیستیه. نشون بدیم که این زندانیان حتی هیچ خطایی مرتکب نشدن. برای مثال نیلوفر حامدی که من کفالتش رو بر عهده گرفتم فقط داشت به عنوان یک خبرنگار کار خودش رو انجام میداد و تصاویری از ژینا مهسا امینی منتشر کرد. برای همین کار بیشتر از 3 ماهه که در زندانه و بیشتر این زمان رو هم در سلول انفرادی بوده. به خاطر همین به نظرم آگاهی رسانی درباره اونچه که در ایران داره اتفاق میفته هم مهمه، چون اجرای تحریم بیشتر روی ایران بر اقتصاد ما هم تاثیر منفی میذاره که باید قبول کنیم و این کار درستیه. اما مردم آلمان و اروپا باید بدونن که چرا ما داریم این کارها رو میکنیم. برای همین ما هم روی رژیم فشار میگذاریم و در کنار اون در جامعه اینجا هم حس همدردی رو افزایش میدیم. آنیکا کلوزه بود، عضو پارلمان آلمان. علی سعدزاده روزنامه‌نگار در فرانکفورت آلمان به ما پیوسته. آقای سعدزاده، با این اقداماتی که آلمان داره میکنه به نظر میاد که غربی‌ها تقریباً یک پارچه، یک صدا دارن روابطشون رو به حداقل ممکن میرسونن با جمهوری اسلامی، یعنی به خصوص با اروپا که حالا دست و پا شکسته جمهوری اسلامی یک روابط تجاری داشت. به نظر میاد که این دوران هم داره به پایان میرسه. بله درسته و جالب این هست و تعجب آور این هست که آلمان در حقیقت پرچمدار این مبارزه علیه جمهوری اسلامی در اتحادیه اروپا شده و تعجب آور هم این است که آلمان یکی از کشورهایی بود که بهترین رابطه را با جمهوری اسلامی داشت. آلمان کشوری بود که اصولاً جامعه جهانی رو واداشت که با ایران رابطه معمولی برقرار کنند. آلمان کشوری بود که هم در زمان شاه هم در زمان جمهوری اسلامی بزرگترین طرف تجاری ایران بود و این آلمان که امروز آمده چنین موضعی رو میگیره در حقیقت یک گردش 180 درجه‌ای است در سیاست 40 ساله‌ای گذشته‌اش. 3 تا علت داره. علت اول این که دولت جدید آلمان تشکیل شده از یک ائتلاف سبزها، حزب دموکرات آزاد و سوسیال دموکرات‌ها. حزب سبزها در حقیقت خانم آنالینا بربورت که وزیر امور خارجه است و وزیر امور خارجه جوانی هست. حزب سبزها به طور سنتی علیه قضیه حقوق بشر در ایران اون زمانی که در اپوزیسیون بود فعالیت می‌کرده. الان هم که در دولت اومده داره ادامه میده اون کار اپوزیسیونشو. دلیل دوم این که هر دو تا از احزابی که در این ائتلاف شرکت دارن رؤساشون ایرانی هستند. در حقیقت رئیس حزب سبزها آقای امید نوریپور ایرانی است و دبیر کل حزب دموکرات آزاد هم ایرانی هست. اینها ایرانی‌هایی بودند که از ایران فرار کردن، اینجا پناهنده سیاسی شدن و به این مقام رسید و این تأثیر بسیار زیادی داره. علاوه بر این روشنفکران ایرانی مقیم آلمان در حقیقت در مطبوعات آلمان حضور فاعلی دارن. یعنی شما شاید مثلا 20-30 خبرنگار و روزنامه‌نگار بسیار معتبر ایرانی دارید که در رادیو تلویزیون و در روزنامه‌های بزرگ آلمان کار میکنن
همه این دلایل اضافه شده، به اضافه این که شرکت ایران در کنار پوتین در جنگ اوکراین به این موضع آلمان هم به اصطلاح فشار آورده که ما در حقیقت در برابر ایران در برابر کسی قرار داریم که در کنار پوتین ایستاده و داره این جنایات رو در اوکراین انجام میده و این تاریکی های 2 هفته گذشته به خصوص که در اوکراین بوده، قطع آبی که در اوکراین بوده، همه نشانه از حملات پهپادی ایران بوده و فراموش نکنیم آلمان یکی از بزرگترین کشورهایی است که در درون اتحادیه اروپا میخواد که پوتین شکست بخوره در اوکراین. اینا دلایلی است که چرا دولت آلمان یکباره یک چرخش 180 درجه‌ای نسبت به ایران ایفا کرده و شما باید تصور بکنید صدر اعظم آلمان یک پادکست 15 دقیقه‌ای علیه دولت ایران به اصطلاح بیرون داد و این در تاریخ بی سابقه است. شما ندارید که یک رئیس دولت یک کشور اروپایی 15 دقیقه پادکست اختصاصی بده و راجع به دولتی صحبت کنه. این واقعا یک چرخش بسیار عمیقی است در سیاست آلمان و آلمان همونطور که این نماینده مجلس آلمان گفت داره در درون اروپا فعالیت میکنه که تحریم های بیشتری علیه ایران بشه، داره فعالیت میکنه همونطور که این خانم نماینده گفت که سپاه پاسداران در لیست تروریستی قرار بگیره. ولی واقعیت این است که دولت ایران، دولت جمهوری اسلامی یه عده طرفدار هم داره در درون اروپا و به همین علت کار اروپا رو یه مقدار سخت کرده، از جمله از مقداری مجارستان، مقداری کشورهای اروپای شرقی هستن و تا حدودی هم ایتالیا هست. یعنی بایستی که چون اینا روابط خوبی با جمهوری اسلامی دارن، اینی که دولت آلمان یک کار سخت اقناعی هم در درون این 28 کشور اروپایی رو داره که اتحادیه اروپا رو تشکیل میده. ممنونم از شما علی صدرزاده، روزنامه‌نگار از فرانکفورت آلمان. همونطور که گفته شد دولت آلمان ضمانت‌های تجاری با ایران رو به صورت رسمی به حالت تعلیق درآورده و به این ترتیب معاملات و تجارت‌هایی که شرکت‌های آلمانی از اینجا به بعد با ایران انجام خواهند داد با پیچیدگی‌های بیشتری همراه خواهد شد. این رو باید اضافه بکنیم به طرح نمایندگان مجلس آلمان برای تروریستی قلمداد کردن سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. محمد ماشینچیان، روزنامه‌نگار اقتصادی از پیتسبورگ در پنسیلوانیا به ما پیوسته. آقای ماشینچیان، پیش از هر چیز میخوام ازتون بپرسم که این معناش چه هست که دولت آلمان میگه ضمانت‌های تجاری رو برای شرکت‌های آلمانی برمی‌داره؟ چه اتفاقی خواهد افتاد؟ درود بر شما. ببینید واقعیتش رو اگر بخواهید مهمترین قسمت این اعلامیه تیتر و اصل مطلب نیست بلکه پانوشتشه. جایی اشاره میکنه به سایر مسائل اقتصادی من جمله مذاکرات در حوزه انرژی، وگرنه خیلی وقته که اعتبار برای صادرات و همینطور تضمین سرمایه‌گذاری در ایران صادر نشده بود. حالا اینها چی بودند؟ اینها برای سرمایه‌گذاری در کشورهایی که بی در و پیکر هستند، از نظر ساختار قانونی خیلی قابل اعتنا و اتکایی ندارند، دولت آلمان برای شرکت‌های آلمانی مزایایی در نظر میگیره تا ریسک سرمایه‌گذاری و فعالیت در اون کشورها رو، تجارت با اون کشورها رو کاهش بده. اما در مورد ایران خب چندین سال این خب به خاطر تحریم ها ایران جزو این کشورها نبود تا اگر اشتباه نکنم 2016 که 2016 این آغاز شد، ولی خیلی از زمین بر نخواست و از فکر میکنم پیش از آغاز کرونا هم هیچ خط اعتباری یا هیچ تضمین سرمایه گذاری برای ایران دیگه صادر نشده. بنابراین از اون جهت خیلی من فکر میکنم که اتفاق مهمی نبوده. اما در عین حال این یک پیروزی بزرگ برای مردم ایران. واقعیت اینی که مردم ایران هیچ وقت اولویت دنیا به طور عام و اروپا و آلمان همونطور که میهمان قبلی برنامه به درستی اشاره کردم به طور خاص هرگز نبوده. در همین چند ماه اخیر هم روح لطیف اروپایی ها وقتی جریحه دار شد که فهمیدن ایران به روسیه پهپاد فروخته، وگرنه همین آلمان وقتی که داشت در سازمان ملل علیه ایران رو محکوم میکرد، جمهوری اسلامی رو بهتره بگم محکوم میکرد، صحبتش بود که داره مذاکره میکنه پشت درهای بسته با جمهوری اسلامی برای
خرید گاز. و حالا پانوشت این مطلبی که الان منتشر شده این است که دیگه اون مذاکرات قانونا در آلمان نمیتونه ادامه پیدا کنه. و حالا من چرا میگم این یک دستاورد بزرگی برای مردم ایران؟ به خاطر اینکه دولت جمهوری اسلامی تا به حال، حکومت جمهوری اسلامی تا به حال بیشتر چوب ایدئولوژیش رو خورده، چوب ماجراجویی‌هاش در منطقه رو خورده. هیچ وقت برای سرکوب کردن، برای ظلم به مردم ایران بهایی هزینه‌ای نپرداخته. و شاید این یکی از نخستین بارهایی است که سرکوب، کشتار، ظلم به مردم ایران باعث شده که جمهوری اسلامی یک فرصت مغتنمی رو از دست بده و یک در بزرگی به روش بسته بشه، اون هم در شرایطی که از نظر اقتصادی بی‌نهایت نیازمند به چنین گشایش‌هایی بوده و هست. و نکته مهم در مورد آلمان این هستش که نه تنها یک وزنه بزرگ در اتحادیه اروپا است، در واقع الان در بعد از خروج بریتانیا بزرگترین وزنه شاید در اتحادیه اروپا، بلکه واقعا تجارت‌های مهمی هم با ایران داره و نقش پررنگی در ایران بازی میکنه. همین الان که داریم با شما صحبت میکنیم مثلا من لوگوی زیمنس رو میبینم. به یاد دارم که در ایران زمانی شرکت زیمنس نقش بزرگی داشت در شبکه برق ایران. هواپیمای لوفتانزا رو دارم میبینم که هنوز هم به فرودگاه امام در تهران پرواز روزانه اگر اشتباه نکنم داره. چقدر فکر میکنید که این محدودیت‌های جدیدی که دولت آلمان داره وضع میکنه کار رو به جای خواهد رسوند که عملاً هیچ تراکنشی، هیچ رابطه تجاری بین ایران و آلمان دیگه شکل نگیره؟ یه بخشی از این تا الان هم اتفاق افتاده. فعالیت شرکت‌های مثل زیمنس الان هم در ایران محدودتر شده. اما و این که حالا اخیراً این خبری که الان منتشر شد، این اعلامیه‌ای که دادن، مستقیما به اون فعالیت‌ها ممکنه تأثیری نداشته باشه. اما این مسیری که آغاز شده، این شرایطی که داره برای جمهوری اسلامی رقم میخوره، هیچ بعید نیست که در آینده فعالیت، هر گونه فعالیت شرکت‌های آلمانی در ایران متوقف بشه. یعنی اگر این اتفاق بیفته من اصلا تعجب نخواهم کرد. ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. ممنونم. امروز گروهی از ایرانیان مقیم منطقه پایتخت آمریکا در مرکز شهر رستون ویرجینیا جمع شدند تا در یک پرفورمنس اعتراضی به احکام اعدام در ایران کلمه نو یا نه رو به تصویر بکشند. قراره با پهپاد هم ویدئویی از این برنامه هنری اعتراضی ضبط و منتشر بشه. اردوان روزبه، همکارم و روزنامه‌نگار از خود رستون ویرجینیا به ما پیوسته. تا لحظات دیگه ارتباطمون به گمانم برقرار خواهد شد و به ما توضیح خواهد داد که اونجا چه اتفاقی داره میفته. بله، فکر می‌کنم ارتباطمون برقرار شده. اردوان، صدای منو داری؟ فردا صداتو دارم. در سرمایی نزدیک به 17 درجه زیر صفر. 17 درجه زیر صفر. از واشنگتن هم سردتر اینجا فکر می‌کنم. بذار ببینم رو گوشیم. -1 درجه. اونجا پس خیلی سردتر از اینجا. اینجا نزدیک با بادی که داره میاد در واقع اون چی که احساس می‌کنیم حدود 17 درجه زیر صفره، ولی دما نزدیک حدود 10 درجه به صورت حالا رسمی زیر صفره، ولی باد نزدیک به 17 درجه زیر صفر الان نشون میده. ممنونم که در این شرایط رفتی داری اونجا گزارش تهیه می‌کنی. چه می‌خوان انجام بدن اونجا امشب؟ فردا اتفاق جالبی که اینجا داره میفته، اول از که خیلی برای من جالبه بگم که تعداد زیادی از ایرانی‌ها رو ما الان اینجا داریم. کسانی که پیش بینی میشد ممکنه تو این سرما به هر حال نتونن بیان، اما استقبال بیشتر از اون چیزی بود که فکر میکردن. ایرانی‌ها امروز اینجا جمع شدن در مرکز تاون سنتر رستون و با 3 رنگ لباس، یعنی با رنگ سفید، سبز و قرمز، یک فضا رو طراحی کردن که با درون از بالا قرار یک نو گرفته بشه، نه به اعدام، نه به زندان، نه به دستگیری و نه به کشتاری که الان داره توی ایران اتفاق میفته. و اونا در واقع این تصویر رو جوری درست کردن که وقتی از بالا نگاه میکنین یک نو بزرگ هستش. من برام جالبه آدمایی که اینجا آمدن توی این سرمایی که واقعا باور نکردنیه. دوست داشتم با بعضی از اینا صحبت کنم اگه زمان داشته باشیم. حتما. امروز چرا آمدین اینجا؟ امروز اومدیم اینجا که خارج از هر وابستگی به هیچ، خارج از وابسته بودن به هیچ گونه حزبی، صدای مردم ایران باشیم
فقط و فقط برای بچه‌های ایران و برای اینکه صداشون رو به مردم جهان برسونیم و نشون بدیم که چه جنایتایی تو کشور ما داره الان انجام میشه. ممنونم فرداد. و جالب بگم الان تو این هوایی که الان دوباره باد شروع شده، مردم شاید بگم بیش از 1.5 ساعت اینجا هستن. من از یه آقای دیگه هم پرسیدم و خواستم بدونم که شما چرا الان اینجا هستید؟ تنها کاری که میتونم بکنم برای حمایت از بچه‌های وطنم، از بچه‌های شجاعی که تو خیابون با دست خالی علیه این حکومت دیکتاتوری دارن می جنگن و کشته میشن. تنها کاری که میتونم بکنم. اگر پشت سر من دقت کنی فرداد، خیلی واقعیت اینه که ده‌ها، شاید بگم بیش از 100 نفر رو اینجا خواهید دید که این نوع بزرگ و درست، نه بزرگ رو در واقع درست کردن به انگلیسی و توجه آمریکایی‌ها هم دارن به خودشون جلب میکنن و این به نظر من یه کار خیلی متفاوت راستیشو بهت بگم، برای اینکه تو این سرما شاید احساس می‌کنیم ممکنه نیاد کسی، ولی همه مردم ایستادن و دارن ادامه میدن. به من میشه بگی که احساس سرما نمی‌کنی؟ خیلی سرده، منفی 17 هستش حدوداً. چرا اینجایی؟ اینجاییم که صدای مردم ایران باشیم، که بتونیم حمایتشون کنیم، با اینکه نیستیم اونجا ولی بتونیم از راه دور حمایتشون بکنیم. میتونم از شما خواهش کنم من بگید اگه این اتفاقی اینجا داره میفته و این چیزی که روی این لحظه توی سرما ایستادین، یلدارم گذروندین، آرزوتون برای ایران چیه؟ آرزوی من برای آزادی مردم و رسیدن به دموکراسی، که بتونن حرف دلشون رو بزنن و هر چیزی که میخوان به خواستشون برسن و این فقر رو و همه این چیزا نابود بشه و مردم واقعا خوشحال باشن از ته دل. فرداد، به خاطر استقبال مردم قرار شده که یک ایران بزرگم بعد از این نه به اعدام اینجا درست بکنن و تصویر بگیرن و این ور اون ور در واقع سوشال مدیا و جاهای مختلف منتشر کنن، به آمریکایی‌ها بازنشر بکنن و نشون بدن که ایرانی‌ها چقدر مصممن برای حمایت از مردم داخل ایران. ممنونم از تو. اردوان روزبه از رستون ویرجینیا در هوای منفی 17 درجه. سپاسگزارم. CNN در گزارش اختصاصی خبر داده احتمال اعدام قریب الوقوع امیر نصر آزادانی، فوتبالیست 26 ساله وجود داره. CNN میگه بسیاری از خانواده‌ها نگرانند در حالی که غربی‌ها مشغول جشن‌های کریسمس هستند موج جدیدی از اعدام‌ها در ایران انجام بشه. CNN با همکاری گروه 1500 تصویر و بر اساس ده‌ها سند و تصویر تاکید کرده که 43 شهروند در خطر اجرای حکم اعدامند. همکارم مریم رحمتی از نیویورک به ما پیوسته با جزئیات بیشتر در مورد این گزارش CNN. مریم. فرداد، همونطور که میدونیم در هفته پیش رو بیشتر مراکز دولتی، سازمان‌های بین‌المللی و سازمان‌های حقوق بشری تعطیل خواهند بود. بیشتر سیاستمداران غربی هم در این موقع سال، در این هفته پیش رو با خانواده‌هاشون کریسمس و سال نو رو جشن میگیرن. خانواده‌های ایرانی در این زمان نگران هستند که در نبود سیاستمداران غربی در مراکز دولتی و سازمان‌های بین‌المللی، جمهوری اسلامی بتونه معترضین بیشتری رو در این یک هفته پیشرو اعدام بکنه. به امیر نصر آزادانی اشاره کردی. خانواده‌اش، یکی از اعضای خانواده‌اش با CNN حرف زده و در این گزارش گفته که اقدامات برای اعدام او در میدانی به نام میدان علی خانی آماده شده در اصفهان، یک منطقه معروف اصفهان که شلوغ هست و روزانه مردم میرن به این میدان و چک میکنن ببینن هنوز این اتفاق افتاده و آیا نیروهای سرکوبگر این بازیگر فوتبال معروف رو به اینجا میارن برای اعدام و یا نه. کلا هم شهر اصفهان نگران این اعدام این فوتبالیست هست و هم خانواده‌اش نگران هستن. فردا در
در 3 ماه گذشته دولت‌های غربی با محکوم کردن، با انتشار بیانیه‌ها و با تحریم‌ها تونستن تا حدی فشار بیارن بر روی جمهوری اسلامی که سرکوب‌ها رو کم بکنه و جلوی اعدام‌ها رو بگیرن. از کفالت‌ها بگیر، کفالت سیاسی زندانیان رو به عهده گرفتن و تحریم‌هایی که علیه جمهوری اسلامی کلاً وضع کردن. ولی خب نگرانی خانواده‌ها این هست که این توجهات کم میشه و جمهوری اسلامی این معترضین که گفته شده تعدادشون 43 نفر هست امکان داره در همین هفته‌های پیش رو اعدام بشن. یک زندانی دیگر که بهش خیلی توجه کرده CNN کسی هست به نام سهیل جهانگیری که خانواده‌اش به CNN گفتن که چند ماه شده از بچه‌شون بی اطلاعند و هر لحظه امکان داره که جمهوری اسلامی اعدامش بکنه. مجید کاظمی یکی دیگر از این معترضین هست که امکان داره جمهوری اسلامی در این هفته تعطیلات کریسمس اعدامش بکنه و گفتن که یکی از همبنداش که آزاد شده گفته بازو دستش و دماغش بر اثر کلاً مجازات و در زندان شکسته شده و بسیار در حالت بدی به سر میبره. ولی در هر حال در هفته پیش رو باید توجه داشت که چه اتفاقی خواهد افتاد برای معترضینی که محکوم به اعدام هستند. یک موضوع دیگه هم که بهش اشاره شده سکوت خبری هست. نگرانی مردم داخل ایران این هست که این معترضین در سکوت خبری رسانه‌ها اعدام بشن. ولی همونطور که میتونیم من و شما این روزها کار میکنیم و سر کار هستیم و صدای مردم ایران خواهیم بود. رسانه‌های دیگری هم هستند که خبررسانی خواهند کرد ولی به هر حال زمان پر استرسی هست برای مردم ایران و برای خیزش انقلابی. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از نیویورک. در ادامه آخر هفته‌های اعتراضی سیستان و بلوچستان هزاران نفر در زاهدان بعد از نماز جمعه به خیابون‌ها آمدند و علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. معترضان بلوچ در این راهپیمایی با حمل پلاکاردها و سر دادن شعارها حمایتشون را از مولوی عبدالغفار نقشبندی امام جمعه راسک اعلام کردند. 11 روز پیش آقای نقشبندی برای حضور در دادگاه ویژه روحانیت به مشهد رفت. از اون موقع تا حالا اطلاعی از او در دست نیست. زنان معترض هم با حضور در راهپیمایی اعتراضی جمعه زاهدان در حمایت از مولوی نقشبندی و کشته شدن اعتراضات سراسری علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. مولوی عبدالحمید امام جمعه زاهدان هم در خطبه نماز جمعهش با لحنی کنایی گفت او متعجبه و با خودش فکر میکنه که چه کسی مجوز صدور احکام محاربه، اعدام و شکنجه معترضان رو داده. مولوی عبدالحمید 2 روز پیش گفته بود در جمعه خونین زاهدان مردم رو مأمور نه بلکه نظام و حاکمیت به خاک و خون کشید.
و توصیه ما آنه که سختی پایان داده بشه، اعدام و به هر حال محاربه قرار دادن و گزارش هایی که میرسه از شکنجه ها در بازداشتگاه ها و زد و کوب و بسیاری از مسائل که به زبان گفته نمیشه حکایت میشه. من گاهی فکر میکنم که چه کسی باز مجوز این مسائل داده است. کشور ما هزینه کرده برای در زمینه علم، در زمینه دانشگاهی کار شده، اما این بخش بزرگی از این تحصیل کردگان و انسانهای توانمند مهاجرت کرده از ایران و دارن بیرون از کشور زندگی میکنند، کشورهای دیگر را دارن آباد میکنند. این سرمایه ملت ایران، این مغزای متفکر و انسانهای توانمند در میان این است که کشور به وجود اینها نیاز داره. اگر ایران بخواهیم بسازیم و آباد باشه، باید تمام ایرانی ها را برگردانیم که خارج از کشور زمینه باید فراهم بشه. اینطور که نمی آید با دلار 40,000 تومان اینه بر نمی گردن. سیستان و بلوچستان کماکان چرخ ادامه اعتراضات ضد حکومتی رو در ایران به اشکال مختلف میچرخونن. عبدالله عارف، مدیر کارزار فعالین بلوچ از لندن با ماست. آقای عارف، واقعا شگفت انگیزه کاری که مردم در بلوچستان دارن انجام میدن. هفته ای نبوده که بعد از نماز جمعه دست به اعتراض نزنن. بله، با سلام خدمت شما بینندگان گرامی برنامه‌تون. بله، حقیقتا از 30 سپتامبر تا حالا هر هفته شهروندان بلوچ در شهرهای مختلف، حالا چه کم و بیش باشه، ولی خصوصا در زاهدان بعد از نماز جمعه دست به راهپیمایی میزنند و خوبم میدونند که بعد از این راهپیمایی احتمال دستگیری هست و حتی احتمال تیراندازی هست. با اینکه ما دیدیم در اون جمعه 30 سپتامبر که 100 نفر کشته شد، ولی بازم جمعه بعد مردم بیشتر به خیابان ها اومدن و الان میبینیم که کسانی که در خیابان ها اعتراض میکنن دستگیر میشن و احکام اعدام در واقع در حق اونا داره صادر میشه یا تهدید به اعدام میشن. بازم مردم هنوز در خیابان ها هستند. البته ناگفته نمونه، حقیقتش بودن مولوی عبدالحمید در کنار مردم بازم یکی از در واقع مزایای یا رازهای موفقیت مردم و بودن مردم در خیابان‌ها در روزهای جمعه بوده. چقدر اشاره کوتاهی کردید، فکر می‌کنید چقدر حکومت به خصوص به خاطر حضور چهره‌ای مثل او در منطقه بیشتر نگران هست از جاهای دیگری که غیر متمرکزتر هست اعتراضات؟ شاید در شهرهای دیگه وضعیت فرق بکنه، اما در بلوچستان ما میبینیم که حکومت خیلی نگران هست. اون مواردی که ما دیدیم در بولتون ها هم که به اصطلاح فاش شده که مولوی باید بی آبرو بشه. ما دیدیم مولوی های در مناطق مختلف هم که بودن مورد تهدید دولت و اطلاعات قرار گرفتن. مولوی عبدالغفار نقشبندی که هم از در واقع کسایی هست که سهم بزرگی در دفاع از مردم و حمایت از این جنبش مردمی داره احضار شده. معلوم نیست که آیا در وسط راه رو بوده شده یا اینکه هنوز دست اطلاعات سپاه هست یا چه بلایی سر اون اومده هنوز مشخص نیست. با اینکه خود مولوی عبدالغفار در سال 1391 توسط اطلاعات بازداشت شد و شکنجه شد. در نتیجه ما می‌بینیم که وجود همچین چهره‌های دولت رو خصوصا در بلوچستان و در مناطق جنوب حداقل نگران میکنه. ممنونم از شما. عبدالله عارف، مدیر کارزار فعالین بلوچ از لندن با ما. خبرگزاری رویترز در گزارشی با مرور اعتراضات چند ماه اخیر و با نگاهی به شرایط ایران در
سال 2023 یعنی سال آینده میلادی مسیر این اعتراضات رو به گسترش بیشتر و عمیق‌تر شدن ارزیابی کرده. این گزارش با بیان اینکه در چند ماه اخیر معترضان از همه اقشار به خیابون‌ها ریخته و خواهان سقوط جمهوری اسلامی هستند، می‌نویسه بحران‌های پیش روی حکومت در سال آینده میلادی هم ادامه خواهد داشت. به نوشته این گزارش اگر هیچ یک از طرفین تصمیم به عقب نشینی و یا سازش نگیرند، جمهوری اسلامی در سال 2023 با یک انقلاب کامل مواجه میشه. همکارم مهرداد قاسمفر اینجا در استودیو با ماست. معمولا تحلیلگران و روزنامه‌نگاران نمیخوان پیش بینی بکنن، چه برسه به یه جای مثل رویترز که معمولا خیلی محافظه‌کار هم هستن در مقالاتشون. چه شده که چنین ارزیابی دارن؟ بله خیلی جالبه. البته دلیلی که رویترز چنین گزارشی رو نوشته به خاطر اینکه به هر حال بهش میگن یه رندر، گزارش سالانه مرور آنچه که پشت سر این رسمی است که میدونی در پایان سال معمولا رسانه‌ها این کارو میکنن، یک نگاهی میکنن به پشت سر. در مورد ایران این مقاله سعی کرده یک نگاهی بکنه به مهمترین اتفاقاتی که در مهمترین اتفاق سال گذشته رخ داد، یعنی جنبش و خیزشی که در خیابان‌های ایران در 4 ماه گذشته همه خبرهای کل سال رو در واقع درباره ایران دست کم تحت تاثیر قرار داد. یک گزارش مفصلی هست که خیلی خوب سازماندهی شده. من کمتر دیده بودم رویترز چون این گزارش‌هایی رو معمولاً منتشر بکنه همینطور که میگی. یکی توصیف کردی که چه گذشت، در واقع این که یک خیزشی رخ داد که انقلاب به یک خیزش بسیار غافلگیرانه‌ای رخ داد که جمهوری اسلامی ابتدا سعی کرد که بگه این کار گروه‌های قومی و تجزیه طلباست، اما اتفاقی که افتاد این بود که شعارهایی که مردم در خیابان‌های مختلف در شهرهای مختلف دادن به نفع اقوام و اقوام به نفع همدیگه باعث شد که معلوم بشه همبستگی در بین ایرانی‌ها خیلی بیشتر از این حرف هست و در عین حال این خیزش به هیچ وجه یک خیزش قومی یا تجزیه طلبانی یا از این شایعاتی که بر این مسائلی که جمهوری اسلامی سعی می‌کرد القا بکنه نیست. و درباره اینکه هدف این جنبش چیه، میگه که این جنبش کاملا یک خیزش انقلابی است، یک خیزشی است که میخواد جمهوری اسلامی رو ساقط بکنه، یعنی به دنبال اصلاحات در واقع نیست. درباره این بخش که چقدر اهمیت داره این جنبش در واقع و این اتفاقی که ایران پشت سر گذاشته، میگه که آنچه که مشخص کرد این بود که جمهوری اسلامی به رغم 4 دهه قدرتی که داشت در حوزه امنیتی و سرکوبی که کرد، نشون داد که در برابر سیستمی که ساخته، در برابر خشم عمومی وقتی که با هم متحد میشه چقدر آسیب پذیر هست و نشون داد که پاشنه‌های آشیل بسیار زیادی داره این سیستم. و در نهایت هم در واقع این که در سال آینده چه اتفاقی خواهد افتاد یک پیشبینی میکنه که بر اساس پیشبینیش که ایران جمهوری اسلامی در واقع با 3 تا مسئله رو در رو خواهد بود. یکی مسئله عمیق‌تر شدن این جنبش هست، یعنی از جنبش اجتماعی تبدیل شدن به یک جنبش انقلابی هست و یک انقلابی تام و تمام در پیش خواهد بود. نکته دیگه مسئله جانشینی هست که این اختلافات رو احتمالاً چون رهبر جمهوری اسلامی به هر حال 83 سالشه و بیمار، ممکنه که به این نکته برسه که بخوان جانشین تعیین بکنن که این باعث شکاف‌های زیادی در درون جنبش میشه و فرصت زیادی رو به مردم خواهد داد برای پیشبرد در واقع اهدافشون. و سومین نکته‌ای که مطرح میکنه این است که فشارهای غرب خیلی بیشتر خواهد شد، به خاطر اینکه در گذشته به دلیل تحریم‌ها مسائل هسته‌ای جمهوری اسلامی متوقف نشد، اما امروز جنبش اجتماعی مردم باعث شده که فشارهای خارجی اثر بکنه و جمهوری اسلامی در یک موقعیت بسیار دشوارتری قرار بده که در سال آینده باید این شدتش بیشتر هم بشه. ترکیب کلیشه‌ای هست، ولی از اون چی که میگی برداشتم اینه که رویترز معتقده که سال آینده میلادی که چند روزی هم بیشتر بهش نمونده به شروعش، ایران آبستن حوادثه. کاملا همینطوره. این اتفاقا با تحلیل‌های جامعه شناسی هم کاملا منطبق هست. خیلی از جامعه شناسان سعی کردن، جامعه شناسان درون ایران بیشتر سعی کردن که توضیح بدن که چه اتفاقی داره میفته و تقریبا همشون، هم اونایی که به جناح‌های درون نظام نزدیکتر بودن، من مثلا اینجور سابقه‌ای در ذهنم بود ازشون، چه اونهایی که کاملا فاصله داشتن و در جبهه مردم همیشه خودشون تعریف کرده بودن، به یک نتیجه واحد رسیدن. اون این که این اتفاقی که در ایران افتاده یک اتفاق کاملا واقعی است، به هیچ وجه منشأ خارجی نداره و منشأ از
اون در واقع جوشش‌های درون جامعه ایرانه که به صورت طبیعی اتفاق افتاده. نکته دوم این است که اعتقاد بر این هست که هنوز این همه قدرت خشم جامعه ایران در برابر نابسامانی‌ها و اتفاقاتی که در ایران اتفاق افتاده نیست و این اگر به صحنه بیاد به سرعت همه چیز رو دیگرگون خواهد کرد. یک نکته دیگری که وجود داره اینه که ببین ما با دو نیروی اجتماعی رو در رو هستیم. یک حکومت قدرت به مثابه کسی که صاحب همه امکانات مالی و سرکوب هست و دیگر مردم. امتیاز مردم تداومشون و اتحادشون و جمعیتشونه که اگر این رو حفظ بکنن در این منازعه‌ای که بین اینها رو خواهد داد، اگر در واقع هیچ کدوم عقب نشینی نکنن، اگر هیچ کدوم حاضر نباشن به اصطلاح با هم دیگه کنار بیان و کوتاه بیان در برابر آنچه که میخوان، اتفاقی که میفته اینه که برآیند این نیروها نهایتاً باید به نفع یکی تموم بشه. ممکنه نیروی سرکوب نیروی مردم رو مدتی، هفته‌هایی یا ماهایی یا حتی سالی وارد یک دوره رکود بکنه، فکر بکنه سرکوب کرده، اما این نیرو اتفاقی که براش میفته اینه که در سایه قرار میگیره، از اون قشری که الان بهش میگن خاکستری سربازگیری میکنه، به خاطر اینکه عوامل خشم و بحران اجتماعی به جای خودش باقی است و این باعث میشه که به چیزهای دیگه پیوند بخوره و این نیرو با یک قدرت بیشتری برخواهد گشت و اون موقع است که قدرت خودش رو با یک سونامی خیلی عظیم غیر قابل کنترل رو در رو خواهد دید. ممنونم از تو. مهرداد قاسمفر همکارم اینجا در استودیو. بنیامین نتانیاهو گفته دلیل اصلی بازگشتش به صحنه سیاست توقف جمهوری اسلامی در دستیابی به سلاح هسته‌ای. نخست وزیر آینده اسرائیل به جویش اینسایدر گفته فقط به یک دلیل به دنیای آرام سیاست در اسرائیل بازگشتم و اون اینه که مثل 15 سال پیش هر کاری میتونم برای جلوگیری جمهوری اسلامی از دست یافتن به سلاح هسته‌ای انجام بدم. دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای خطری برای امنیت اسرائیل، آمریکا و تمام جهانه. به گفته او نخست وزیر آینده اسرائیل جمهوری اسلامی رو حکومتی سرکش خونده که راه توقفش یک گزینه قدرتمند نظامیه. در همین حال مشاوران امنیت ملی آمریکا و اسرائیل در نشستی مشترک با مقامات دفاعی دو کشور به بررسی تهدیدهای منطقه‌ای و جهانی جمهوری اسلامی پرداختند. کامران متین استاد روابط بین الملل از برایتون بریتانیا با ماست. آقای متین، ناآشنا نیستیم با اظهارات تند آقای نتانیاهو در مقابل جمهوری اسلامی، ولی الان دیگه عملاً داره میگه که دنبال گزینه نظامی است. بله، خب آقای نتانیاهو روی کردش به مسئله برنامه هسته ایران و کلاً سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی همیشه خیلی تندتر و پرسر و صداتر بوده. یکی از مواردی که با دولت پیشین اختلاف هم بود به لحاظ سیاست خارجیشون این بود که دولت آقای نتانیاهو اختلافاتش رو با آمریکا بر سر ایران همیشه به صورت علنی اعلام می‌کرد و به این ترتیب فشار رو بر روی به اصطلاح دولت آمریکا و نهادهای قانونگذار و سیاستگزار آمریکایی بیشتر می‌کرد. به نظر می‌رسه آقای نتانیاهو همین روش رو می‌خواد در دوره جدید در پیش بگیره و ما هم در همین یکی دو روز چندین هشدار شنیدیم از رئیس موساد و مقامات دولت اسرائیل در رابطه با گسترش همکاری‌های ایران و روسیه، پیشرفت بیشتر برنامه هسته ایران و تهدیداتی که کلاً ایران در رابطه با همکاریش با روسیه میتونه برای منطقه و اروپا تولید بکنه. از دفعه قبلی که آقای نتانیاهو زمامدار امور اسرائیل بود تا الان چقدر تغییر کرده، به خصوص در مورد برخوردی که با جمهوری اسلامی میکنه؟ خب از اون زمان کل به اصطلاح متغیرها خیلی تغییر کردن در منطقه. مسئله جنگ روسیه علیه اوکراین خیلی تاثیرگذار بوده در رابطه بین آمریکا با اسرائیل و همچنین با ایران و بین حتی اسرائیل و روسیه، چون بین اسرائیل و روسیه میدونید یک قرارداد نانوشته بود که اسرائیل روسیه چشم‌پوشی میکنه و میکرد از حملات متعدد اسرائیل به اهداف حزب الله و جمهوری اسلامی در سوریه و منطقه به طور کلی. اینکه در این رابطه با همکاری‌های روسیه و ایران دولت اسرائیل مدام هشدار میده، به نظر میرسه که حتی این ملاحظه هم ممکن از این به بعد کمتر مد نظر قرار بدن و خیلی نگران واکنش روسیه در این زمینه نباشند. در این حال خب جنبش انقلابی که در ایران رخ داده دولت جمهوری اسلامی رو بسیار بیشتر
سست کرده، آسیب پذیر کرده و در عین حال برجام هم به یک بنبستی رسیده که خود آقای بایدن در این فیلمی که اخیراً منتشر شد اعتراف میکنه که به بنبست رسیده. در نتیجه از نظر دولت آقای نتانیاهو احتمال زیاد اونها فکر میکنن که آمریکا بیشتر و بیشتر حتی علیرغم میل باطنی دموکرات‌ها داره به سوی به اصطلاح موضع اسرائیل سیر میکنه در این دوره اخیر. یک جنبه دیگه هم که به این معادله پیچیده اضافه شده در همین چند روز گذشته گزارشش رو داشتیم، این ادعا هستش که جمهوری اسلامی از طریق پروازهای تجاری به فرودگاه بین‌المللی رفیق حریری در بیروت تجهیزات نظامی میفرسته و میدونیم که این بیخ گوش اسرائیلی‌ها هست و چیزی نیستش که اونها بخوان تحمل بکنن. دقیقاً و این مسئله استفاده جمهوری اسلامی از فرودگاه بیروت یک در واقع سردرد امنیتی جدید هست شاید برای دولت اسرائیل، چون از یک طرف همچنان که شما گفتید خب برای اونها قابل قبول نیست که مستقیما سلاح‌های پیشرفته به بیروت برسه. در مورد سوریه اسرائیل با دست بازتری همیشه عمل کرده در این چند سال اخیر، ولی در مورد لبنان چون دولت آمریکا مایل هست که این دولت لرزانی که در بیروت تشکیل شده به کارش ادامه بده، اونها نگران هستن که حملات احتمالی اسرائیل باعث بشه که اتفاقا دست حزب الله در سیاست داخلی لبنان قوی تر بشه و این یا دولت رو به اصطلاح سقوط بکشونه یا کلا وضع رو به طرفی سوق بده که شاید خیلی مورد به اصطلاح مطلوب آمریکا نیست. حالا اینکه دولت آقای نتانیاهو واقعا چجور این منافع متضاد رو نهایتاً با هم آشتی میدن رو باید دید، ولی قطعاً اونها در دراز مدت انتقال تجهیزات خیلی پیشرفته و مخرب ایران رو به حزب الله از طریق بیروت خیلی بعید هست که تحمل بکنن. ممنونم. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل از برایتون. آخرین کار جعفر پناهی خرس نیست، در حالی که خود کارگردان در زندانه به زودی در سالن‌های سینمای آمریکا اکران میشه. خرس نیست آخرین فیلم پناهیه که به طور مخفیانه در ایران فیلم برداری شده و شیر طلایی جشنواره فیلم ونیز هم دریافت کرده. و اما دیروز اعلام شد فیلم عنکبوت مقدس ساخته علی عباسی و با بازیگری زر امیر ابراهیمی به فهرست اولیه نامزدهای 95مین اسکار راه یافته. عنکبوت مقدس بعد از اکران در جشنواره کن از سوی مسئولان جمهوری اسلامی بارها مورد حمله قرار گرفت و حتی عواملش هم تهدید جانی شدند. خود علی عباسی کارگردان فیلم عنکبوت مقدس به ما پیوسته. ممنونم آقای عباسی که دعوت ما رو پذیرفتید و بهتون تبریک میگم برای این نامزدی، به خصوص بعد از اینکه در جشنواره کن هم توفیق داشتید. چقدر خودتون فکر میکردید که فیلم این موفقیت‌هایی که تا حالا به دست آورده رو به دست بیاره؟ سلام، خدمت عرض کنم که من فکر میکردم که عکس العمل‌ها به فیلم زیاد باشه، به خاطر اینکه ما فکر کنم بعد از سالهای سال تونستیم یک تصویر سانسور نشده ای رو از داخل ایران، از جامعه ایران به نمایش بدیم که فکر کنم آدمای محدودی تونستن این کار رو بکنن به خاطر مشکلاتی که جمهوری اسلامی برای فیلمسازا درست کرده بود. ولی خب حقیقتش منم فکر نمی‌کردم که اینقدر عکس العمل به خصوص ایرانی‌ها هم داخل ایران و خارج ایران اینقدر مثبت باشه راجع به فیلم. اینه که واقعا این قسمتش و هم سورپرایز و هم جای خوشحالی داره برای من. آقای عباسی، من خودم فیلم رو در لس آنجلس در حضور شما دیدم. فیلم بسیار تاثیرگذار، تکان دهنده و تلخی ممنون از شما. تلخی هست، ولی میدونم که بعضی از بازیگرانتون رو سعی کردید حتی از داخل ایران انتخاب بکنید. چه فکر می‌کردید که واقعا همچین فیلمی رو مثلا میتونن بازیگران از ایران بیان توش بازی کنن و بعد برگردن به ایران؟ ببین، من هنوز هم که هنوزه فکر می‌کنم که جمهوری اسلامی واقعا سعی کرد که برای ما پرونده سازی بکنه و یک پروژه به اصطلاح سلمان رشدی سازی از من و تخلفات عمده دیگه از بازیگرا و عوامل فیلم درست بکنه. و الان این داستانی نیست که مخفی باشه یا کسی ندونه. خود به اصطلاح رسانه‌های جمهوری اسلامی بارها به این اشاره کردن، توی روزنامه‌ها چاپ شده. فیلم مستند آقای مازیار بهاری راجع به این بوده. حتی یک فیلم دیگه‌ای در خود ایران 1-2 سال پیش به اسم عنکبوت رو بر همین
سوژه ساخته شده و من واقعا فکر نمی‌کنم فیلم ها بر علیه حکومت ایران بوده، بر علیه کسی بوده، چون اصلا من فکر نمی‌کنم که برای من هنر جایگاهش خیلی بالاتر از اینه که من سالها بخوام وقتی کسی رو تلف بکنم و با مثلا با این همه انرژی و اینا برم بگم که حکومت ایران بد بود. خب اینو که آدم در یک جمله میتونه بگه. اینه که من فکر می‌کردم که دلیلی نداره که واقعا کسی از کار ما جلوگیری بکنه و خب البته شاید من خیلی چی میگن ساده انگار بودم و نمیدونستم که اینا به اصطلاح عوامل جمهوری اسلامی یک چیزی رو در دی ان ای این فیلم دیدن که خودشونو شناختن. میدونین در اون به اصطلاح در اون تعبیر به اصطلاح این عوامل نیروهای به اصطلاح سرکوب شده جنسی و لذت جنسی که از خشونت میبرن که واقعا توی چند ماه هم خودشون نشون دادن، اینو من فکر میکنم اینو ما نمیتونستیم از این داستان در بیاریم و نهایتا فکر میکنم این چیزی بود که اینا بهش عکس العمل نشون دادن، نه لزوما سکس، نه لزوما استفاده از مواد. من فکر میکنم یک چیز عمیق‌تر از اینی بود که خودشونو شناختن در این آینه ما. آقای عباسی، من خودم حالا اونقدر آدم احساساتی نیستم ولی برای من سخت بود تماشای فیلم انصافا تا آخرش. میخوام ازتون بپرسم که خود ساختش چقدر دشوار بود؟ واقعا سخت بود. یعنی اینو حالا معمولا هر فیلمسازی شما بپرسین از همکار من، کسی نمیگه فیلم من راحت بود ساختنش، معمولا همه میگن که سخت بوده و صحبت میکنن که چرا سخت بود و اینا، ولی این فیلم واقعا به طرز عجیبی سخت بود و سیاه بود و داستان سیاه بود و شرایط و حتی ما وقتی برای لوکیشن ها میرفتیم میدیدیم، خیلی از این لوکیشن هایی رو که ما میرفتیم میدیدیم در مناطق محروم، حالا در ترکیه قبل از اینکه می‌خواستیم کار کنیم یا در اردن اطراف شهر عمان، این آدمایی که در این به اصطلاح خرابه ها و بیغولا زندگی میکردن خیلی هاشون این مهاجرای سوری بودن و همونجا واقعا آدم دلش واقعا میشکست که چطور دولت جمهوری اسلامی در این ماجرا دست داشته که یک سری آدم واقعا بیگناه رو بی خانمان کرده و آواره کرده و همجوری. یعنی میدونین انقدر لایه‌های مختلفی از سیاهی و مثلا تراژدی در این بود، فقط در خود ساخت فیلم نبود، اطرافش هم بود، داستان هم بود. یعنی واقعا من فکر می‌کنم که این 10 سال 15 سالی که کشید که ما این فیلمو ساختیم، واقعا امیدوارم که من یه جوری این سیاهی رو دیگه ازش بیام بیرون، چون واقعا نمیتونم من تا آخر عمرم اینجوری رو کنم. آقای عباسی، چرا هیچ نوری در فیلم دیده نمیشه؟ خودتون اشاره کردید بسیار تاریک بود، حتی آخرش که آدم فکر میکنه شاید یک دریچه‌ای باز بشه که یک نوری در اون ته بشه دید. حالا من نمیخوام داستان فیلم رو بگم برای کسانی که ندیدن، ولی حتی اون تهش هم بسیار تلخ تموم میشه. ببین، داستان زندگی ما متاسفانه تلخه، داستان مملکت ما تلخه. الان ببین، منم مثل بقیه دوستا هموطنان کار منم شده گریه واقعا هر روز. یعنی از صبح بیدار میشم، یک ویدیویی میبینم، یک عزیزی رو میبینم که پسرش، دخترش، خواهرش، برادرش، پدرش، مادرش رو از دست داده و داره زجه میزنه، داره خاک به صورتش میریزه. روز زندگی من اینجوری شروع میشه. میدونین این داستان به کجا ختم شد در ایران؟ داستان به اینجا ختم شد که آدمی 17 نفر 16 نفر آدم کاملا بیگناه و کشت و بعد یه سری آدما گفتن، اومدن براش دست دادن و کف زدن و گفتن چقدر کار خوبی کردی. میخوام بگم که وقتی که واقعیت انقدر تلخه و انقدر سیاهه، به نظرم یه ذره عجیب میاد که مثلا من بیام یک تصویر خیلی فانتزی و مثبت و جذاب بدم. من دوست ندارم که واقعیت اینجوری باشه، ولی واقعیت اینجوری هست. ممنونم از شما. علی عباسی، کارگردان فیلم عنکبوت مقدس، و امیدوارم که به اسکار هم راه پیدا کنید و ببرید. ممنونم از شما که دعوت ما رو پذیرفتید. برنامه رو هم با تصاویری از سینسیناتی در اوهایو به پایان میبریم، جایی که دمای -3 که البته احساس -23 رو میده مردم دارن تجربه میکنن.